کتاب بشارة المصطفى لشیعة المرتضى نوشته ابی جعفر طبری رحمت الله علیه، چاپ مؤسسه نشر اسلامی. ای دوستان، ای شیعیان، کلام اهل بیت علیهم الصلاة و السلام برایتان نقل میکنم، خسته میشید؟ شما خسته که نمیشید. کلام اهل بیت علیهم الصلاة و السلام همگیش محبت اهل بیت علیهم الصلاة و السلام. باید دلهایتان را خوب باز بکنید که این حرفا خوب در دلتان ریشه بدواند، وجودتان اون پایین قلبتان اونجا از اون برود، اونجا را منور بکنید. کلام ائمه طاهرین علیهم السلام در کدام عنوان، در کدام مقصد؟ محبت اهل بیت، مودت اهل بیت. این ماه هم ماه محبت، ماه فداکاری برای امام حسین علیه السلام. در این کتاب شریف دوستان ملاحظه بفرمایید، صفحه 146 روایات زیاده در اینجا. حدیث 99 از منهال ابن عمر، بله، گفت که این عمر ابن خطاب، این عمر دیگری. منهال ابن عمر گفت نشسته بودم در کنار حضرت باقر علوم النبیین، امام پنجم، حضرت محمد ابن علی ابن الحسین ابن علی ابن ابی طالب، امام باقر علوم النبیین علیه السلام. یک کسی آمد و سلام داد و اون کس گفت کیف انتم، احوال شما چطور است؟ پس امام باقر علیه السلام این چنین جواب داد: او ما آن لکم ان تعلموا کیف نحن، ای مردم نمیدانید، وقت آن نرسیده بدانید که ما چطور هستیم، حال ما چیست. انما مثلنا فی هذه الامه مثل بنی اسرائیل، مثال ما در این امت مثال قوم حضرت موسی علیه السلام در زمان فرعون. اذ یسومونکم سوء العذاب یذبحون ابناءکم ویستحیون نساءکم وفی ذلکم من ربکم بلاء عظیم. که زمان فرعون قوم حضرت موسی علیه السلام بچه های کوچکش را فرعون چی میکرد؟ سر میبرید بچه های کوچکشان، و زنها مثلا زنده میماندن، بیوه ها زیاد بودن، مردان را میکشتن، بچه های کوچک را میکشتن. امام باقر علیه السلام فرمود که مثال ما همینه، جوانان ما، بچه های ما، نوران چشمان ما را ذبح میکنن، میکشن، زنهای بسیار بیوه زن مانده اند. مثلنا مثل قوم موسی علیه السلام کان یذبح ابناؤهم، بچه هاشان، جوانانشان شهید می شدن، کشته می شدن. و تستحیی نساءهم، و زنهاشان زنده می ماندن. الا و ان هؤلاء یذبحون ابناءنا و یستحیون نساءنا. به خدا قسم اینها، یعنی بنی امیه هم پیروکار کدام اساس کار کی بودن؟ همون قوم غاصبین فتک. اینها بچه های ما را میکشن و زنهای ما زنده میمانند. در زمان حضرت امام باقر علیه السلام، امام زین العابدین علیه السلام، بنی امیه شیعیان اهل بیت علیهم الصلاة و السلام، فرزندان امیر المؤمنین علیه الصلاة و السلام، در راه به عدد بسیار زیاد اینقدر کشتند که دیگر عدد اونها را خداوند متعال میداند. در عراق، در کجا؟ مثلا یک کسی را می آوردن، یک کسی بود رشید الحجری، صحابی امیر المؤمنین علیه السلام. خب معروف بود که رشید دیگر دوستدار امیر المؤمنین علیه السلام. همین عبیدالله ابن مرجانه او را دستگیر گفت که تو خیلی عالمی، تو شاگرد امیر المؤمنین علیه السلامی، بگو مولایت چه خبر داده که من با تو چی کار میکنم؟ گفت مولایم به من خبر داده که تو دست و پای مرا قطع میکنی و زبان مرا میبری. عبیدالله ابن مرجانه گفت من مولایت را دروغگو ثابت میکنم. جلاد را گفت بیا دست و پایش قطع کن، اما زبانش را بگذار. آمدن این پیرمرد، این مرد شریف را، الله اکبر، دو دست را قطع کرد، دو پا را برید، بین خون دیگر دست و پا میزنه بیچاره. اونجا حوض خون درست شده، اینجا افتاده. اما گفت زبانش کار نگیرید. این را بردن، اهل خانه‌اش آمد، مثلا دخترانش آمد دیگر، پسر اینام که نداشت، اونا آمدن این بیچاره را با چه حالی بردن، مرد فقیر بیچاره بردن. این رفت، اینو بردن در خانه در اون حال زخمی دیگر. حالا زنده نمیمونه، معلومه که کسی که اینچنین زخمی بشه زنده نمیمونه. گفت بیایید که مردم را، گفت اهل محله آمدن، قوم خیش آمدن، دیدنش که چی مصیبتی بر این نازل شده. همچین مرد شریف با تقوا، عالم،
این مطلب یادم رفت. اول عبیدالله بن مرجانه به او گفت که امیرالمومنین علیه السلام را بدگویی کن، اگر بدگویی کنی من چیزی نمیگویم، بگو که امیرالمومنین علیه السلام آدم بدی بوده. الیاذ بالله. گفت که من چطور بگویم؟ ابن مرجانه حرام زاده، ولد الزنا، اون که حرام زاده است تویی، اون کسی که حرام زاده پدرتون، ولد الزنا. حالا اون حرفا رو نگفته، اما خب دیگر یا شاید گفته باشه، خلاصه نقل نشده. خلاصه گفت من بدگویی نمی کنم. اون وقت دستان و پایش قطع کرد رشید حجری. این رو آوردن در خانه. مردم محل اینا آمدن دید و بازدید، رفقاش، کسانی که اینا میشناختن که این بیچاره این چنین زخمی شده، میفهمیدن که این دیگر زنده نمیمانه. این رشید حجری گفت که بیایید که من به شما عجایب احوال بگویم. شاگرد شاه مردان، شاگرد خطیب منبر سلونی، شاگرد باب مدینه علم، امیرالمؤمنین علیه السلام، مردم را از امور عجایب و غرایب، از اسرار عالم شروع کرد بیان کردن. هر کسی را از امور که مثلا عجیب و غریب، مثلا تو در زندگی تو این اتفاق میفته، فلان اتفاق سابق افتاده، این اتفاق الان میفته، این چیزهایی که همگیش علوم امامت، علومی که از علم امامت امیرالمؤمنین علیه السلام به او آموخته بود، همش که اصلا مردم متعجب میمان که این چطور این مطالب را بیان میکنه. تو فلان کس هستی، تو اصل تو اینجا بود، فلان کار را انجام دادی، اینقدر ربح کردی، فایده کردی، فلان کار را انجام میدی، اینقدر فایده میکنی. مردم جمع شدن همگی دور خانه او، قلم و کاغذ آورده همگی مینویسه که رشید عجب مطالبی بیان میکنه. به عبیدالله ابن مرجانه ابن زیاد لعنت الله علیه خبر بردن که رشید همچین غوغایی برپا کرده. تمام مردم اونجا، یک منبر عظیم اونجا شده، جمع شدن اینجا. این مردی که دست و پایش قطع شده، تمام بدنش خونی، دیگر از حرکت بانده، این چنین صحبت میکنه. برای جلاد را خواست، گفت برو زبانش را ببر. آمد جلاد، این مرد شریف را وارد خانه شد، بر زن و بچه یو چی گذشت. آمد مثلا سربازا آمدن، جلاد آمد، این را گرفتن بیچاره، دهنش را باز کردن، زبانش را قیچی کردن، زبانش را بریدن با چاقو. دیگر اون شب رشید حجری اون شب شهید شد، رفت از دنیا، رفت. این حال شیعیان امیرالمؤمنین علیه السلام. یحیی ابن ام الطویل از اصحاب امام زین العابدین علیه السلام، حجاج ابن یوسف را گرفت، گفت بگو به امیرالمؤمنین علیه السلام بد بگو. گفت نمیگویم. مولای آقای سید، بمیرم اگر بد بگویم، تو کثیفی، تو کافری، تو نجسی. اون خلیفه‌ای که تو از اطاعت میکنی او کافر. مولایم را چرا بد؟ گفت دست و پایش را قطع کنی. دست و پایش را قطع کردن و به سبب اون دست و پا بریدن. مثلا دستا را که از اینجا قطع بکنن، رانها را قطع بکنن، اینجا شریان ها دیگه قطع میشه، خون ریزی زیاده، شاید شهید شدن در اون حال. مثلا زود آدم نمیمیره که زود بمیره، خب خون ریزی میکنه، بسیار با درد زیاد از دنیا. حضرت امام باقر علیه السلام چه ظلم های را دیدن، اهل بیت اطهار علیهم السلام. فرمودن که حال ما اینه که جوانان ما، فرزندان ما شهید میشوند، کشته میشوند، زنها بیچارگان، کنیزها، زنها، بیوه ها زنده میمونند. زعمت العرب ان لهم فضلا على العجم فقالت العجم وبما ذاك قالوا كان محمد صلى الله عليه وآله منا عربيا قالوا صدقتم. عرب ها بر عجم ها مباهات میکنن. عجم میگن که شما الان آخر به چی خاطر چی دارید شما که بر ما مباهات؟ عرب میگوید که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم از ماست. عجم میگن که بله راست گفتید، ایشان عربی بودن. وزعمت قريش أن لها فضلا على غيرها من العرب فقالت لهم العرب من غيرهم وبما ذاك قالوا كان محمد صلى الله عليه وآله وسلم قرشيا. در بین عرب قریش بر بقیه فخر میجوید، بنی امیه مثلا، بنی عباس، اینا همه ایشون که ما مثلا بر بقیه عرب افضلیم. بقیه عرب میگن چطور شما فضل شما بر چیست؟ میگن که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم از قریش بود. خب اگر ملاک خویشاوندی باشد، قوم خویش بودن باشد،
رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم جد ماست، ما فرزندان او هستیم. و ان کان القوم صدقوا فلنا فضل على الناس. اگر ملاک این باشد پس افضل ما هستیم. لأن ذریت محمد صلی الله علیه و آله و سلم و اهل بیته و خاصته و عترته لا یشرکنا فی ذلك غیرنا. فرمود امام صادق علیه السلام که ما ذریه ایشان هستیم، ما نزدیکترینشان هستیم. اگر خویشاوندی ملاک باشد که ما اقرب هستیم از همه. حدیث دیگر از حضرت امام صادق علیه السلام فرمودن من احبنا و احب محبنا لا لغرض دنیا یصیبها لا لغرض دنیا یصیبها منه. هر کسی که ما را دوست بدارد و دوستدار ما را دوست بدارد، بگوید فلانی خوب سینه زن بود، فلانی سید جواد ذاکر مثلا خوب سینه زن بود، خوب نواخوان، خوب عاشق مولا بود، او را دوست بدارد، بگه رحمت خدا بر مثلا این چنین کسان دیگر خالص کسی پیدا بکنن، بگوید به خاطر مولا من تو را دوست دارم، که تو مولایم را دوست داری، آقایم را دوست داری، من تو را خیلی دوست دارم، به خاطر این دوست بدارم، نه به خاطر دنیا. یا اهل بیت علیهم السلام را به خاطر دنیا دوست بدارم، بگید که شما حاجت من را روا کن که من شما را دوست دارم، به خاطر دنیا نه. مانند اون باش.